الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين اما بعد دوستم در اطراف یک حدیث از رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با شما کمی بیان داشته باشیم. حدیث را امام بخاری رحمت الله علیه در ادب المفرد خود اگر اشتباه نکنم بیان میکند. میگوید یک جوان نزد رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمد، گفت یا رسول الله از من یک گناه سر زده است و من چی توصیه میکنی تا که اون گناه من نزد الله بخشیده شود؟ رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رو با او جوان کرد، گفت آیا مادر در حیات هست؟ آیا مادرت هست؟ اون جوان گفت نه یا رسول الله، مادر ما فوت کردگی است. پیامبر گفت خالت در حیات هست؟ او بله خالم هست. پیامبر گفت رفته خدمت خالت را بکن، مورد بخشش الله قرار میگیری. عزیزان دل، اگر من شما کمی در اطراف این حدیث پیغمبر اگر چند حدیث کوتاه است معنی کلان را در بر میگیرد، انسانی که فهم دارد، انسانی که تفکر دارد کمی اندیشه کند. نگاه کنید که یکم نصیحتی که پیامبر با اون جوان میکند، وقتی از گناه خود پیش پیامبر شکایت کرد، پیامبر گفت که آیا مادر داری؟ مقصد پیامبر این است که مادر در حیات باشد، رفته خدمت مادر تا بکن، مادر در حق تو دعای مغفرت، دعای نیک بکند، الله مهربان گناه تو ببخشد. عزیزان دل، نظر کنید که در دوم نصیحت پیامبر به منزلت خاله میکنه که اگر مادر در حیات نیست خاله را چکار میکنی؟ خدمت شو بکن تا که مورد مغفرت الله قرار بگیری. عزیزان دل، بودن پدر و مادر در زندگی من و شما یک نعمت بزرگی را در بر میگیرد اگر من و شما کمی تفکر داشته باشیم. به این خاطر امروز اکثر ما جوانان مسلمان ها در ضمن اینه که گناه میکنند نزد مادر رفته و از اونها دعا طلب کنند، بر ضمن این دعا یک طرف بیسته پدر و مادر را مورد اذیت قرار میدهند. این یک اشتباه کلانی هست که از جوانان سر میزند. به همین خاطر ای جوان، ای خواهر مسلمان، ای برادر مسلمان، امروز که از تو بعض گناه ها سر میزند، انسان به اشتباه نمی شود، انسان به خطا نمی شود، نزد مادر رو و از مادر طلب دعا که تا که الله مهربان اون گناهت را به مورد بخشش قرار بدهد. و هر وقتا که انسان مسلمان مشکلات بر بالاش می آید، اونم باید نزد مادر خود رفته طلب دعا کند. امروز من و شما برعکس شدیم. اگر خبرهای خوش وقتامو خوش باشه، یگام چیزای خوشی را که ببینیم او را به یار و دوستا و به همسر خود بیان میکنیم. اون وقتای خوش رو، اون خبرهای خوش را به مادر خود نمیگیم. لکن وقتی که درد، غم، رنج و مشقت زندگی به من شما وقتی که میرسد، او را برای مادر بیان میکنیم. مادری که شبها بیداری کشیده است، مادری که خوابش را برای من تو داده است، مادری که طعام برای من تو داده است، مادری که همه خدمت در حق من تو کرده است، پدری که همیشه وقتی خود را، جوانی خود را برای من تو در هر دور و نزدیک به سر برده است. همون پدر و مادر رو چکو میکنیم؟ غم درد خود را با اون میگویم، اون غم دردش دو چند میشود، زیاد میشود، غم خودش را فراموش میکند، فقط غم من تو را میخورد. در حالی که باید من تو خوشی های زندگی را با پدر و مادر بیان کنیم، زیبایی های زندگی را با پدر و مادر بیان کنیم، تا که پدر و مادر بسیار از من تو رنجورده نشوند. در کودکی من تو همه رنجیدن، همه مشقت کشیدن، برای من تو چقدر نماز را قضا کردن، چقدر روزه قضا کردن،
چقدر عذاب و مشقت ها کشیدن برای من و تو به بعض گناه ها دست زدن، همون مشقت همون رنجورها برای اونها بسنده است. باید من شما از زیبایی ها و از خبرهای خوش به پدر و مادر خود بیان کنیم. در جوان بود میگه معلاسف این جوان در زمان حاضره من شما یک جوان به مادرش میگوید کمتر گپاش بلند رفت، میگه جوان بسیار ناراحت شد، غضبناک شد، خسته از نزد مادر میگوید به همون دانشگاه روانه شد. وقتی که به دانشگاه روانه شد در راه بسیار ناراحت بود، میدونست میفهمید که مادر بسیار از من غضبناک شد، خشمناک شد، شاید در همین راه برای من یکم فوق‌العاده بیاد، شاید مرگ ناگهانی به بالای من بیاد و مادرم از من ناراضی باشد. میگه در حال همون جوان میگه همون تلفنش گرفت و یک پیامک به مادرش نوشت. اون پیامک طرز اون جوان نوشت که گفت یا مادر جان وقتی که من از درس برمیگردم گفت یک بار بالای پات بوسه میکنم و یک بار تای پایت را بوسه میکنم یا مادر جان که ببینم بالای پایت ملایم است یا تای پایت. مادر وقتی که این پیامک فرزند رو دید اشکش جاری شد. مادر هم گرفت پیامک به فرزندش روان کرد، گفت ای بچم ای پسر جان، گفت الکی مادر تو میداند که تای پایت ملایم است یا بالای پایت ملایم است، به خاطر که تو خردسال بودی ای فرزند عزیز من پاهایت را بوسه میکردم، الکی من میدانم که بالای پا ملایم است یا تای پا. به همین خاطر عزیزان دل این یک شفقتی که مادر دارد هیچ که ندارد. حتی نظر کنیم که پدر و مادر از من و تو مال دنیا را زیاد طلب نمیکنه، برای حتی فرزند وقتی که مبلغ یکم سوم به خانه روان میکند پدر و مادر او را در زن و فرزندای همون بچهش چکار میکند صرف میکند تا که فرزند رنجور نشود، فرزند خسته نشود، یا که در همون خانه بگیم که همون بچهش رفته و زن داشته باشد پدر و مادر معامله شو به همون کلون شو بلند شود، یکم جنگ و جنجال شود، حتی همون را پدر و مادر به فرزند نمیگویند. به چه خاطر؟ به خاطر که فرزند شو رنجور می شود، فرزند شو ناراحت می شود، زندگیش به تلخی می رود. برای چی همه این غم درد پدر و مادر در درون خود می گیرد، برای فرزند نمیگه. به همین خاطر عزیزان دل در حالی که پدر و مادر در حیات هستند ما باید قدر اونها را بدونیم. قدر اونها را در حیات انسان میتونه که با یک مال اندک، با یک چیزی اندک، با یک سخن اندک پدر و مادر از خود راضی بگرداند. سخن بسیار است، در همینجا میخواهم سخن به خاتمه بدیم، به خاطر که برای انسانی که عقل دارد ادراک دارد یک سخن بسنده است. الله متعال هر یک من شما را، هر یک مرد مسلمان و زن مسلمان را در خدمت پدر و مادرش بهترین فرزند بگرداند. الله متعال پدران و مادران من شما را از من شما راضی بگرداند. تا وقتی که اونها در حیات هستند الله مهربان پدر و مادر از ما خوشنود بگردان. آمین.